اون وقت تصمیم گرفت گیتی با ظفر ازدواج کنه و این حرفا رو به خاطر تجربه‌ای که اونجا دارم بهتون میگم. نه بهادر، اون همچین دختری نیست. من نمیخواستم دلتون رو بشکنم، اما بعد شما رو که نمیخوام، نه؟ این تصمیم بزرگ زندگیتونه. باید با دقت و وسواس زیاد راجبش فکر کنید. ببینید، عشق حس خیلی خوبیه، اما به نظر من اراده قوی یه زن با ارزش‌تر و مهمتره. टूट कर प्यार